امروز اومدیم سراغ یکی از کمیاب ترین شاسی بلنده بازار ایران که مرسدس بنزه، ولی این نیست. اینم کمیابه ولی این نیست، اینه. سلام، من مهدی مومنخانی هستم. امروز اومدیم مجموعه صابری لطف کردن این جلکا رو در اختیار ما قرار دادن تا یه ویدیو برای شما بگیریم. کلا اگر قصد خرید یه مرسدس بنز شاسی بلند تو بازار ایران داشته باشی، باید چندین برابر قیمت واقعی اون ماشین تو ایران پول پرداخت کنی، به خاطر اینکه همه شاسی بلندهای بنز تو ایران خیلی کمیابن. حالا چه این جلکای باشه که الان مد نظر ماه، چه این ML باشه، خیلی فرقی نداره. GLK در واقع مخفف جمله‌ایه به آلمانی که خیلی بلد نیستم به آلمانی بگم، ولی اینجا براتون می‌نویسم. ولی بخوام ترجمهش کنم به انگلیسی، یعنی در واقع ترجمهش به انگلیسی میشه یه SUV لاکچری کامپکت کلاس. یعنی چی؟ یعنی همون شاسی بلند لاکچری جمع و جور خودمون. GLK برای اولین بار سال 2008 در یک خانواده آلمانی چشم به جهان گشود. اون موقع توی مرسدس بنز مدل سی کلاس که با کد اتاق W204 بود رو خط تولید بود. بعد مرسدس اومد همونو یه ذره گسترشش داد، پرورشش داد، کردش GLK. یعنی پلتفرم این ماشین همونه. برای همین خیلی GLK رو همون سی کلاس شاسی بلند میدونن. 2008 2009 2010 2011 2012 بریم. 4 سال بعد یعنی سال 2012 مرسدس تصمیم گرفت که نسل اول GLK رو فیس لیفت کنه که میشه دقیقاً همینی که ما اینجا داریم. این فیس لیفت شده نسل اوله. ما از همون غیر فیس لیفته یه تعداد خیلی کمی تو ایران داریم، از اینم یه تعداد خیلی کمتری باز تو ایران داریم. کلاً پیدا کردن یه GLK تو ایران کار خیلی ساده ای نیست. 2008 9 10 11 12 13 14 15 بریم. و اما شد سال 2015 که GLK دار فانی رو وداع گفت، کلا با خط تولید مرسدس بنز خدافظی کرد. یعنی فقط یک نسل این ماشین دوام آورد، 7 سال که رفت توی تغییر قوانین مرسدس بنز و GLC جایگزین GLK شد کلا تو خط تولید مرسدس بنز. یکی از انتقادایی که به این فیسلیفت وارد شد، میگفتن این فیسلیفت خیلی با اصالت نی. بی خود شهر انتقاد میکنن. کی انتقاد کرده؟ که شاید هم راست میگفتن اون موقع خیلی اصالت مرسدس بنزی نداشت، ولی نکته‌ای که هست من خودم خیلی دوستش دارم. یعنی اصلا جزو شاسی بلندایی که الان تو ایرانه این ماشین فیوریت تو شماره 1 منه تو شاسی بلندا. خیلی دوستش دارم. حالا هر کم انتقاد کرده جمع کنه از ایران بره. واقعا این طراحی پیرمردونه است؟ نه شما بگی. واقعا پیرمرده؟ نیست دیگه بابا، کجاش پیرمرده این طراحی. حالا کاری نداریم. طراحی کلی GLK یه حالت مکعب‌طور داره که باعث شده فضای سرنشینایی تو خیلی بزرگ باشه که حالا کامل توشو نشونتون میدم. GLK 2 تا رقیب خیلی مستقیم تو بازار ایران داره. یکی BMW X3، یکی آودی Q5. خب BMW X3 مسلما تعداد خیلی بیشتری ازش تو بازار ایران ها. آودی Q5 هم بیشتر از GLK باز تو بازار ایران پیدا میشه. کمیاب ترینشون GLK. ولی خب باید انتخاب کنی دیگه، یه ماشین خاص‌تر تو بازار ایران میخوای سوار شی یا یه BMW که همه جا هست. خب آقا بریم یه صحبتی راجع به ترمز دستیشو کشیدن. آها اینا پیدا کرد. خب راجع به موتورش ذره با هم صحبت کنیم. چقدر کلیده، یعنی اون دکمه موتورش چقدر بجا بود. خب به به، چند تا نکته جالب راجع به موتورش هست. اولین نکته این که میخوام برای اولین بار اعلام کنم تو ویدیو ها، تا الان میگفتیم همیشه ضعیفترین نسخه یه ماشین وارد ایران شده از حالا هر مدلی که بود، اما GLK که تو ایران داریم قوی ترین نسخه تولید شده GLK است. طبل شادانه بکن، پیروز و مردانه بکن، برخیز و پرچم را ببر، بر سردر خانه بکن که وارد ایران شده. خود من باورم نمیشه یه روز این جمله رو توی ویدیو بگم. GLK دارای یه موتور 3.5 لیتر
6 سیلندره که میتونه 306 اسب بخار قدرت تولید کنه. نکته حائز اهمیتش این که GLK های 350 تنفس طبیعیه، یعنی هیچ نوع توربویی هیچی نداره. بعد این که GLK یه چیز نزدیک به 1845 کیلوگرم وزن داره که با این وزن و این موتور میتونه تقریبا تو 6.5 ثانیه از سرعت 0 به 100 کیلومتر در ساعت برسه که خودش نکته خیلی خوبیه، به ایناش توجه کنید. بعد این ماشین به صورت ترکیبی 8.7 لیتر مصرف سوختشه که بخوای حساب کنی برای یه موتور 6 سیلندر 3.5 لیتری 1800 کیلویی مصرف خوبیه، قابل قبوله. بعد نکته بعدی که هست این ماشین فرماتیکه. ما هم مدل‌های فرماتیک رو تو ایران داریم، هم غیر فرماتیک، که باز فرماتیک دیگه میشه اون قویش. یعنی چی؟ یعنی 4 چرخ محرکه. یه نسخه دیگه هم داره که 4 چرخ محرک نیست و دیفرانسیل عقبه. حالا که این ماشینی که ما اینجا داریم یعنی دیگه فول ترین نسخه موجود از یه GLK تو ایرانه. حالا شاید یکی بگه که آقا این چیه که قوی ترین موتورش اینه؟ اینجا باید در جواب اون آدما بگم که جمع کنه از ایران بره. همینی که هست، همینم تو خیلی هم ماشینا نداری، ضعیفن، باز این قوی ترینش. بیان یه ذره شاکر باشیم نسبت به چیزی که همینی که داریم. یکی از چیزایی که منو خیلی عاشق GLK کرد این طراحیای این چراغ عقبه. اصلا نگاه کن شما این دوتا تیکه رو، اصلا نمیشه خوشت نیاد واقعا از این ماشین، خیلی خوشگله. حالا بریم صندوقش هم نگاهی بکنیم. صندوقش برقی نیست و خیلی سنگینه، اینو باید مد نظر داشته باشی. این فضای کلی صندوقشه که نه بزرگه نه کوچیکه، که ولی برای خانواده 3 نفره فکر کنم اندازه باشه کاملا. این زیرش هم اینجوری فشار میدی، اینجوری این میاد اینجا، اینم زاپاس ماپاسش و جعبه کمک‌های اولیه و بعد این پرده هم داره اینجوری. این البته باز اینجوری. من نمیدونم کاربرد این پرده ها چیه واقعا، نمیفهمم. یعنی آفتاب نخوره به چیزایی که توه، اینه مفهومش، نمیدونم. بعد یه چیز دیگه هم هست، چون صندوق برقی نداره بستن این، البته تو بستنش سبکه، تو باز کردنش خیلی سنگین بود، ولی من دوستش دارم، خیلی دوستش دارم. یواش. خب این هم نمای کلی داخل GLKه دیگه، باید حساب کنی برای سال 2012 دیگه، یعنی با طراحی اون موقع، که حالا یه دونه مانیتور تقریبا 7 اینچ اینجاست. بعد این دریچه کولراش ولی خیلی احساس میکنم زیادی بزرگه این دوتا برای این داشبورد، یعنی فقط صرف داشبورد پر کردن بوده، چون این بغلیات کوچیک‌تره ولی این بعضی ذرم تو ذوق میزنه، نمیدونم من اینجوری حس میکنم یا واقعا همینه. بعد حالا این برای سیستم مولتی مدیاشه، دکمه اکوه که این اکو چی کار میکنه؟ وقتی شما ماشین روی دیه در حال حرکتی پشت چراغ قرمز وای میسی، موتور خاموش میشه وقتی که پا رو ترمزه و به محض اینکه پا رو ترمز ورداری موتور دوباره روشن میشه و ماشین به حرکت میفته. به اصطلاح استارت استاپ هم بهش میگن، که خب باعث بهینه‌سازی مصرف سوخت میشه. اینم برای خاموش کردن سنسور پارک ماشینه و اینم برای حالتهای رانندگیشه که اکو، اسپورت و منواله. نکته‌ای که هست این ماشین شیفتر پشت فرمون داره، یعنی این پشت‌ها دو تا شیفتر داره که این حس رانندگی رو خیلی جذاب‌تر می‌کنه، یعنی حس اسپورت هم داره. یه نکته‌ای که هست، همه GLK‌های وارد شده به ایران پکیج AMG دارن. یعنی چی؟ یعنی سپر جلو عقب فرق می‌کنه. بعد این پدالای زیر پاتون استیله، بعد یه صدا اگزوز، یه نمه نمیم صدا اگزوز داره، صدا اگزوزش بمتره، یه سری اینجور فرقا رو داره. و وقتی که پکیج AMG داشته باشه نسخه یعنی قابلیت آفرود ماشین حذف میشه، چون یه قابلیت داره برای جاده های خاکی و ایناست که کلیدش اینجاست و وقتی شما پکیج AMG داشته باشی اینو نداری، یا باید پکیج AMG داشته باشی یا پکیج آفرود، که کلا اونایی که تو ایرانن همه پکیج AMG ان، پکیج آفرود ندارن. بعد این پایینش هم برای سیستم تهویه مطبوعشه، تهویه مطبوع دوگانم داره که شاگرد برای خودش، راننده هم برای خودش. بعد این فضای داشبوردش هم 2 تا تیکه داره. بعد فضای داشبوردش
کول باکس هم داره، یعنی زمانی که کولر روشن باشه این توی دریچه‌ای داره، اون دریچه رو که باز کنی فضای توی داشبورد خنک میکنه، یعنی مثلا آبی، آب میوه‌ای، چیزی اینجا بذاری خنک میشه. خوبه. دیگه یه جا اینجا داره که حالا جای فندکی، یعنی جای شارژره و جای موبایله. 2 تا کاپ هولدر رو، این موسی هم که اینجاست کلا برای تنظیمات مانیتوره. کلا ماشین سیستم این وسطش یه ذره به سمت راننده انحنا داره، یعنی خیلی همه چی دم دست راننده است کاملا، یعنی نشسته باشی چون این که تاچ نی با اینه، یعنی این که قشنگ تو دستته، اینا هم قشنگ به همه چی دسترسی داره، یعنی قشنگ ماشین تو دستته. بعد اینجا هم یه جای این وسط داره و جای یو اس بی و این چیزاست. بعد دیگه سقف پانوراما داره همونجوری که میبینی، یعنی 2 تا تیکه شیشه است که حالا این روش اینجوری روشون بسته میشه که حالا آفتاب بهتون نخوره ولی مشکلش اینه جفتش با همه دیگه، یعنی اگه بچه داشته باشه عقب بخواد اونو باز کنه نمیشه، جفتش یا با هم باز میشه یا اصلا باز نمیشه. بعد که این تیکه جلویی به صورت کامل باز میشه میره عقب. دیگه بخوام بهتون بگم اینجا رو سقفش 2 تا کلید داره برای این لامپا و این هم که کلید سانروفه. بعد دیگه چیز دیگه ای اینجاها نیستش که بخوام بهتون بگم. سیستم دنده این ماشینه این بغله، مثل حالا CLS 2012 مثل S 2012 13 همشون بنزا اومدیم بغل سیستم دست دندهشون. بعد یه دونه اهرم داره کلا برای راهنما، برای شستشوی شیشه یعنی برف پاک‌کن و راهنما و تنظیمات چراغ و اینا همه شد یه دونه اهرم. بعد از یه ماشین دیگه بیاین تو مرسدس این یه ذره اوایلش ممکنه گیج بزنی. این اهرمی که اینجا داره حالا مثل همه بنزا برای تنظیم حالت چراغشه که اینوری اتوپارکه. بعد دیگه بخوام بهتون میگم این برای خلاص کردن ترمز دستیه که نگاه کن پایین یه چیزی این اومد بیرون، اینجوری با پاتون فشار میده میره تو ترمز دستی. این ترمز دستی بنزه که خیلی هم حس باحالی داره. بعد یه چیز دیگه که هست، این ماشین صندلیای جلوش نیمه برقیه، برای جلو عقب کردنش یه اهرم این وره که حالا ذره گرفتنش خیلی سخت میشه، میگه اهرم میدی بالا این ماشین صندلی جلو عقب میشه. برای کمریش برقیه، برای کف بعد بالا پایین کردنش هم برقیه، بالا پایین میشه. بعد این برای گودی کمره یه ذره پیچیده است این. آره نمیدونم چرا تماشو برقی نذاشتم. بعد یه کپسول آتش نشانی اینجا داره دیگه، اینهاشش حالا باز کردنش یه ذره سخته. بعد اینجا واسه تنظیمات آینه‌ش کلا، حالا برای باز و بسته کردن آینه و شیشه و قفل شیشه و بعد همشون یه حالت این شکلی داره که حالا برای باز کردن قفل و برای بستن قفل اینا کلا. ولی ببین کیفیت چرم توش خیلی باحاله، خیلی خوبه، ولی این پلاستیکای اینجوریش حس میکنم که یه نمه خرابش کرده. ای کاش اینا یا مشکی بود مثل این، یه جوریه نمیاد به این ماشین شهری این داستانای این نقره‌ای ها، ولی رنگ توش قهوه‌ای خیلی خوشگلیه، لذت میبریم. خب اینم نمای کلی فرمونشه که این برای کم و زیاد کردن موزیک، قطع کردنشه، جواب دادن تلفن، برای قطع کردن تلفن. بعد این برای تنظیمات این مانیتور این وسطه. بعد شما پکیج AMG هم داشته باشه، این سه تا این شکلیه، تو حالت عادیش فرق میکنه. بعد این ماشین هم به مایل، این دور موتورتون رو نشون میده، سرعت، دمای آب و باک بنزینه که این فلشر هم قبلا فکر کنم بهتون توضیح دادم. این فلش سمت چپه یعنی اینکه باک این ماشین سمت چپه. خیلی فرمونش اصلا خیلی خوش دسته، چیز ماشین تو دستیه. یه چیزی که هست این سرعت اینجا رو به کیلومتر نوشته، کارکردش رو به مایل نوشته. این نمیدونم چرا یه ذره عجیبه. برم GLK خیلی آپشنای زیادی برای سفارش وجود داره، یعنی آپشنای زیادی داره که میتونید سفارش بدین توش باشه. اما GLK که اومد تو ایران
از نظر موتوری بهترینن، از نظر آپشنی خیلی ضعیفه. این نسبت به رقیبش مثلا X3 بخوای حساب کنی، آودی Q5 هیچی نداره، کروز کنترل فقط داره. صندلیش هم نیمه برقیه. حالا بخوای بگی مثلا سانروف هم باید جزو آپشن حساب کنی. این بی آپشنی یه ذره اذیت کننده باشه. ای کاش که فول آپشناش میومد. خیلی بده. یه نکته دیگه هم بگم، زمانی که شما پکیج AMG داری، سیستم تعلیق یه ذره خشک‌تر و اسپورت‌تری هم داری که نمیتونی بهش دست بزنی، یعنی قابل تنظیم نیست، یه ذره خشک‌تره کلاً. یه نکته خیلی جالب دیگه هم که گفتم بگم، سیستم صوتی این ماشین مال برند هارمن کاردونه و 510 وات قدرت داره با 12 تا اسپیکر. یعنی یه سیستم موسیقی بی‌نظیر داره این ماشین، خیلی خفنه سیستم موسیقیش. اینم میتونی آپشن حساب کنی دیگه، خوبه، ولی سواریش برای یه ماشین شهری بی‌نظیره. آقا این صندلی الان برای من جلو بود. بخوام یه چیز کلی بگم، اون اول گفتم این مکعب بودنه باعث میشه راحت باشه. نگاه کن جای سرش خیلی بلنده ولی جای پاش یه ذره ناراحته. جای راننده خیلی راحته، خیلی. بعد سیستم صندلیام خیلی نرمه، اما اینکه فضای پای عقبش یه ذره ناراحته. بعد اینجا رو بگی نگاه کن، اینا خیلی پایینه. اینجا من الان دارم، این خیلی پایینه، یه کاش یه ذره بالاتر می بود. دیگه بخوام اینجا نشونت بدم، یه استراحتگاه دست و این زیرم که همیشه بنز کاپ هولدراش همین شکلی فضا. و بعد مال ردیف عقبم یه دونه دریچه کولر داره دیگه. رنگ قهوه‌ای صندلیاش خیلی باحاله، کمربندش هم قهوه‌ایه، توش خیلی خوشگله واقعا. بیا جلو اینو بگیر. یه مثلث اینجا توی هم آینه این ور هست هم آینه اون ور. این رادار نقطه کوره، یعنی وقتی ماشین میاد تو نقطه کورت و نمیبینیش، این اینجا رو آینه بهت آلارم میده که حواست باشه. این آپشن هم خیلی خوبه. کلا بخوام یه نتیجه گیری از GLK بکنم، شما با یه ماشین شاسی بلند چست و چابک نرم تو دست خیلی راحت طرفین که عملکردش از X3 خیلی بهتره، گیربکسش خیلی خوبه. این نقاط مثبتی که میتونم بهتون بگم. حالا بخوام نکات منفی ازش بگم، کمیاب بودنش باعث قیمت خیلی بالاش شده، ولی خب خاصش میکنه تو ایران. یعنی ماشین نیست که تو هر جایی ببینی. اگه دنبال یه ماشین شاسی بلند خیلی خاصی، GLK میتونه ماشین خیلی مناسبی باشه. بعد خب وقتی کمه، قطعات براش کمتره. خدمات پس از فروشش هم که دست ستاره ایرانه که اصلا معلوم نیست کجاست، اصلا کار میکنه نمیکنه، اینا رو من نمیدونم. ولی خب نقاط منفیش به خاطر تو ایران بودنشه. خود ماشین صرفا نقطه منفی نداره، که شاید نقطه منفیش نسبت به رقیباش هم اینو چرا بشه گفت لو آپشن بودنشه خیلی. ولی خب انقدر سواری نرم و راحتی داره که میتونی فکر آپشناش نباشی. برای مصرف شهری و جاده‌ای خیلی خوبه. در آخرم ممنون از مجموعه صابری که این ماشین در اختیار ما قرار داد برای ویدیو. و اگرم که از ویدیو GLK خوشتون اومده، دارین تو اینستاگرام میبینین، لایک و سیو و شیرش یادتون نره. ترجیحاً برین تو یوتیوب ببینین، برای شما یه VPN روشن کردنه، ولی برای من خیلی فرق میکنه. مرسی.